گروه تندرو دولت اسلامی مسئولیت حمله مرگ طلبانه به قرارگاه تلویزیون دولتی افغانستان در شهر جلال آباد ولایت ننگرهار را بر دوش گرفت. روز چهارشنبه بر اثر حمله افراد مسلح 6 نفر کشته و کمش 24 تن دیگر مجروح شد. سالهای اخیر روزنامه‌نگاران افغان بارها هدف حمله جنگجویان قرار گرفتند. من چند لحظه پیش از حمله سپارش گرفته از قرارگاه بیرون شدم. تمام همکارانم در بینا بودند. حالا زنگ میزنم و جواب نیست. تلفن‌هایشان خاموش شد. چند روز پیش هواپیمای بدون سرنشین ایالات متحده رهبر گروه تندرو دولت اسلامی در افغانستان را از بین برد. این گروه تروریستی که در افغانستان با نام داعش شناخته می شود در ولایت ننگرهار استحکام گرفته است و بر ضد نیروهای حکومت افغانستان قیام کرده است. در این حمله 4 نفر شرکت داشتند که همگی به قتل رسیدند. متاسفانه ما 6 کس را از دست دادیم که 2 نفر افراد ملکی، 2 نفر خادم تلویزیون و 2 نفر دیگر افسران پلیس بودند. والی ننگرهار همچنین علاوه کرد که در این عملیات 17 شخص ملکی و 7 افسر امنیتی جراحت برداشتند. 2 کس پلیسانو په شمول 6 کسان دي.